اینو نگاه کن، ببین چقدر خوشگله. مگه نه؟ قشنگه نه؟ و اینو ببین، از این رنگش مطمئنم که خوشت میاد. ببین خیلی خوشگله. حالا وایسا رنگ مورد علاقه‌مو بهت نشون بدم. شما این همه لباس خریدید، اما من به این چیزا علاقه ندارم. نه، علاقه به جیبت بستگی داره و اگه توی جیب کسی پول باشه علاقه هم خود به خود پیدا میشه. من میدونم دخترم بهادر پول و ثروت نداشت و تو خونه اقبال تو اجازه نداشتی، اما اینجا دیگه خونه مادرته. تو اینجا اصلاً اذیت نمیشی. تو هر کاری که بخوای میتونی انجام بدی. هیچکی نمیتونه مانعت بشه. خب ببینم تو برنامه‌ت برای بعد از این چیه؟ چه برنامه‌ای؟ تو میخوای با بهادر زندگی کنی؟ نه، اما پس درسته. دیگه هیچکی مجبورت نمیکنه که باهاش زندگی کنی و حتی نیاز نیست که اونو ببینی. منم دلم نمیخواد. نمیخوام دخترم با آدمای معمولی و سطح پایین زندگی کنه و ما پرونده طلاقو باز میکنی. تو اصلا نگران نباش دخترم. حالا پاشو دیگه، زود باش. آفرین، پاشو. غمگین بودن رو بذار کنار. برو بیرون، دنیا رو ببین، خوش بگذرون. اصلا بیا امروز با هم بریم بیرون. کجا؟ هر جایی. میریم دور میزنیم، خرید میکنیم. تازه بیا این لباس دارم الان بپوش. خانم آقا باهاتون تماس گرفته بود. ای بابا، من گوشیمو توی اتاقم گذاشتم. خب چی میگفت؟ دارن میان خونه، باهاشون مهمونم میان. واسه همین گفتن بهتون خبر بدم. باشه درسته، میتونی بری. چشم خانم. نفیس همه برنامه همونو به هم زد عزیزم. پس تو برو. من به راننده میگم که ماشین آماده کنه. مامان من هیچ جا نمیخوام برم، اینجوری راحت ترم. تو باید بری. تازه باید تنها بری. باید اعتماد به نفس پیدا کنی. با راننده برو و با خیال راحت خرید کن. مامان شما این همه وسیله خریدید، حالا من چی برم بخرم؟ دخترم تو دنیا خیلی چیزا برای خریدن هست. کتاب هست، عطر هست، جواهرات هست، کیف هست، کفش هست. باشه درسته، من میرم کتاب بخرم. خوبه، پس دیگه سریع برو حاضر شو. آفرین. علاقه به جیب بستگی داره. وقتی توی جیب کسی پول باشه علاقه خود به خود پیش میاد. من میدونم دخترم بهادر پول و ثروت نداشت و تو هم تو خونه اقبال اجازه هر کاریو نداشتی. این کوله رو من خریدم، جلوی مادر اسم اقبال خانه آوردم تا از تنهاش در امان بمونم. راستش من واسه چند دقیقه میخوام گیتی خانومو ببینم، کار مهمی دارم. اگه به اندازه یه ربع تا 20 دقیقه اجازه بدید برم داخل خیلی ممنونتون میشم. خانم مهمون اومده. اومد؟ انقدر زود؟ باشه پس تو ببرش تو پذیرایی، منم میام. در ضمن گوش کن،
برای مهمون فعلا آب میوه ببر. باشه چشم خانم. شما؟ من بهادر زمانیم. بهادر. آها، پس بهادر تویی، همونی که اقبال حسن به زور گیتی رو به عقدش در آورده بود. تو همون بهادری؟ بله، من شوهر گیتیم. خب چطوری اومدی اینجا؟ اومدم اونو ببینم. نه خیر، اومدم با خودم ببرمش. پیش خودت چی فکر کردی؟ که اون باهات برمیگرده؟ بالاخره که باید برگرده. من شوهرشم. تو اینجوری با تکرار کردن این که شوهرشی داری خودتو فریب میدی بهادر. من خیلی خوب میدونم که عقد شما تو چه شرایطی بوده و چرا این اتفاق افتاده. و همچین پیوندی کاملا مشخصه که از روی اجبار بوده. اما از سمت من این پیوند اجباری نبوده. اما از سمت گیتی بوده، نه؟ اینو خودش بهتون گفته؟ من مامانشم. اون حتی نیازی نیست در این مورد چیزی بگه. اما تو باید به این فکر میکردی که واقعا لیاقتشو داشتی؟ خونه زندگی تو محله‌ای که زندگی میکنی دیدی؟ معذرت میخوام، من از گفتن این حرفا اصلا خوشم نمیاد. اما آدم قبل از مستحکم کردن پیوندش با یکی باید به جایگاه و مقام خودش فکر کنه. از اینجا برو، برگرد، برو حیدرآباد و به زودی برگه های طلاق برات فرستاده میشه. طلاق؟ آره، طلاق. من میخوام گیتیو ببینم. اگه اون میخواست تو رو ببینه حتما تو رو میدید، بعدش میومد اینجا. اما اون لازم ندونست. اما من لازم میدونم خانم. تا وقتی گیتی با زبون خودش این حرفا رو بهم نزنه من نمیتونم به حرفاتون اعتماد کنم. لطفاً صداش کنید. وقتی میگم گیتی نمیخواد با تو زندگی بکنه، پس باید اینو بفهمی که دلش نمیخواد، نه؟ یه بار صداش بزنید لطفاً. تو چرا اصرار میکنی؟ من بهت گفتم که اون دلش نمیخواد تو رو ببینه و در ضمن اون الان رفته خرید. بعد مدت‌ها دخترم فرصت خرید کردن پیدا کرده. فرصت پیدا کرده کاری که دوست داره بکنه. من فکرشم نمی‌کردم که اقبال حسن انتقام منو بخواد از دختر مظلومم بگیره. چطور تونست اونو بده به تو؟ تو چی میتونی بهش بدی؟ فقط 2 بعد غذا؟ من هر حرفیو که لازم بود بهت گفتم بهادر. فضیلت. بله خانم. وقتی آقا رفتن پذیرایی رو مرتب کن. प्यार की राह में मुझको यूं छोड़ने वाले जा तुझे माफ किया दिल को तोड़ने वाले सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जहां दिल इतना रुलाया है गम मुस्कुराया कि अपने हैं अनजान सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे